به نام خدا و یاد شهدا. امروز در مسجد شریف ویس قرنی بابا هستیم از پل آقای امیر از امارات متحده عربی. و این هموطنان خود 1000 افغانی کمک میکنیم. نمایندهشان حساب کردن 57000 افغانی در اینجاست. منند ویس قرنی بابا و جماعت شریف که دی دوی سره دی شاغل امیر دی امارات متحده نه دی پیسه نه زر افغانی مرسته که 1500 افغانی زر افغانی کیجی 1500 افغانی را وری دوی استاد شمیره دی و 500 افغانی دی. هموطنان عزیز، از شعار چیزی ساخته نمی شود، از پیشنهادم چیزی ساخته نمی شود. هموطنی که میگوید فابریکه بساز یا مدرسه یا مکتب یا کارخانه، پول روان کن که ما بسازیم. از پول زکات، نظر، صدقه امثال حکوم فابریکه ساخته نمی شود. ایران هوادوالو دی شعار هلندیز نه حسی نجوریشی که تو واقعا دل سوی لری مهربانی و که پیسه ماتولیش ماتول باشه دوست فابریکه جور کرد. دی نظر، زکات، صدقه دی پیسه نه فابریکه نجوریشی. منن تشکر. برگ سبز توفیق درویش خارجان، برگ سبز توفیق درویش، برگ سبز توفیق درویش خارجان، خارجان برگ سبز توفیق درویش، خارجان برگ سبز توفیق درویش، برگ سبز توفیق درویش خارجان، خارجان برگ سبز توفیق درویش، برگ سبز توفیق درویش خارجان، برگ سبز توفیق درویش خارجان، برگ سبز توفیق درویش خارجان، خارجان برگ سبز توفیق درویش، خارجان برگ سبز توفیق درویش، برگ سبز توفیق درویش خارجان، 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 برگ سبز توفیق درویش. با خورای خود کمک کردیم دی خواندو سره مرسته و شو دی ورونو سره مرسته که او کاکا جان برگ سبز توفیق درویش، برگ سبز توفیق درویش کاکا جان، ماما جان برگ سبز توفیق درویش، برگ سبز توفیق درویش، برگ سبز توفیق درویش، برگ سبز توفیق درویش کاکا جان، برگ سبز توفیق درویش، برگ سبز توفیق درویش ماما جان، برگ سبز توفیق درویش، برگ سبز توفیق درویش کاکا جان، ماما جان کنه برگ سبز توفیق درویش، برگ سبز توفیق درویش، برگ سبز توفیق درویش ماما جان، برگ سبز توفیق درویش کاکا جان، برگ سبز توفیق درویش ماما جان، برگ سبز توفیق درویش، برگ سبز توفیق درویش، برگ سبز توفیق درویش، برگ سبز توفیق درویش کاکا جان، برگ سبز توفیق درویش ماما جان، برگ سبز توفیق درویش، برگ سبز توفیق درویش کاکا جان، برگ سبز توفیق درویش، برگ سبز توفیق درویش، برگ سبز توفیق درویش خواهش میکنم، برگ سبز توفیق درویش ماما جان، برگ سبز توفیق درویش، برگ سبز توفیق درویش کاکا جان، برگ سبز توفیق درویش، برگ سبز توفیق درویش. 57000 کمک کردیم. این هموطن ما 58000 افغانی که اضافه شد. این هم مولوی صاحب 59000 افغانی. با مجموعی تو که نه 15000 افغانی مرسته بشو 59000 در مجموع کمک شدیم. تشکر دیره مننه. ثوابشان به همه میرسه. در ادامه کمک ها از پول آقای امیر از امارات متحده عربی 1000 افغانی بین هموطنان خود کمک میکنم که واقعا مستحق هستند، نیازمند هستند، دعای اینا حتما قبول میشود. دی شاغل امیر دی امارات متحده عربی نه زر افغانی دی دوی سره مرسته که دوی واقعا بیوزن خلق بوده، مستحق خلق بوده، دی دوی دعا رو مرو قبول کیجی. 2 تا 510,000 افغانی میشه. 1000 برگ سبز توفیق درویش، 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 یا برگ سبز توفیق درویش. بزرگوار است. به نام حق و به یاد شهدا ولای مهتاب قلعه هستیم در مسجد امام رضا علیه السلام. دلیل انتشارش این است که کسایی که پول روان میکنن بدانند، ببینند که پولشان رسیده است، این پولشان توزیع شده است، حیف و میل نشده است و همچنین بدون تبعیض قومی، مذهبی، زبانی و غیره توزیع شده است. بر اساس یک ویدیو قضاوت نکنین. شما در فیسبوک ما بشر دوست فاندیشن اگر بروید ببینین میبینین که هیچ
فرقی هیچ تفاوتی در قلب من بین انسان ها وجود ندارد. دینش، مذهبش، زبانش، قومش، کشورش، ملیتش، نژادش، رنگ پوستش، اینا هیچ اهمیت ندارد. تمام انسان ها مخلوق خداوند است و تمام انسان ها بالای هر انسان دیگر حق دارد. حق انسانیت حداقل که الفبای زندگی است. بسیار پول آمد در افغانستان، بسیار افعالا کمک روان کرد به افراد، به مؤسسات، به بنیادها که مثلا برای زخمی های انتحاری کمک کنیم، برای بازمانده شهدا کمک کنیم. اما هیچ وقت ما نفهمیدیم که اینها واقعا کمک کرد یا نکرد، به خاطری که هیچ وقت اینا حساب ندادن که مثلا اینی $10,000 یا 10,000 افغانی که روان کردیم ما به این بازمانده شهید دادیم یا این زخمی انتحاری را ما برای تداوی فرستادیم. ما تنها کسی هستیم که از یک افغانی $1 توسط فیلم مستند حساب میدهیم. هموطنان عزیز، با این پول فابریکه ساخته نمی شود. کسایی که میخواد فابریکه بسازیم پول روان کنند، پول صدقه، خیرات، نظر و امثال هم برای فابریکه نیست. به دست افراد پول روان نکنیم تا 100% مطمئن نباشیم. وقتی پول روان میکنید از هر طریق که باشد با من تماس بگیرید. اگر نامتان در لیست کمک کنندگان نبود حتما با من تماس بگیرید که پولتان به ما نرسیده است که در جیب بانک یا در جیب وسترن یونیون یا در جیب افرادی که روان میکنید نماند. با چشم توهین و تحقیر نبینید. اینا هیچ گناهی نکردن، هیچ کاری بدی نکردن که شر بخورن. 1,000 افغانی می شود خرمای یک فامیل برای یک ماه مبارک رمضان کافی باشد. کسی که قدر یک سیب نداند میگوید از باغ نمیداند. پیامبر صلی الله علیه و آله میگوید که کسی به اندازه 1 درهم کمک کند مثل که به اندازه کوه احد طلا کمک کرده باشد. اندازهش مهم نیست، مقصد هدف نیت شماست و هدف همکاری شماست. گران وادوالو اساسی دلیل چه پرکی داده شفافیت بی تاسی وینه چی تاس پیسه رسیده ریدی بیوزد و خلق و تپرتل قومی، مذهبی، ژبنیز، دینی، سیماییز او نور تاسی بونو وشک شویدی په افغانستان میلیونونه دلار راغی. اما لبد مرغه دی سو خلقو په جیب کی زینو خلقو زه پیژنم چې سو میاشتې د مخه سو کال د مخه یو عادي موټر نه درلود، اوس لا کروزرونه لري لبد مرغه. هغه وخت چې پیسې لیږئ د هر لارې چې لیږئ تاسې د ما په فیسبوک وګورئ، هلته ویډیوګانو د مرستې هم خپره کیږي او همدارنګه د مرستې کوونکي نوم هم خپره کیږي. که د تاسې نوم په لیست کې نه وي هرومرو د ما سره اړیکه ونیسئ چې پوه شو چې تاسې پیسې چیرته د بانک په جیب کې پاتې ده یا د وسترن یونین په جیب کې یا د نور. نن د دوی سره 10,000 افغانی مرسته کوو. برگ ثبت کوفه درویش مبلغ 60,000 افغانی کشیدم. نماینده‌شان اینجا هست که حساب کردن 70,000 افغانی می‌اخستلی دی د دوی استازو شمیرلی دی او هر یو ته 10,000 افغانی مرسته کوو. کاکا جان برگ ثبت کوفه درویش کاکا جان برگ ثبت کوفه درویش به نمایندگی آمده. برگ ثبت کوفه درویش برگ ثبت توفه درویش کاکا جان، برگ ثبت توفه درویش ماما جان، برگ ثبت توفه درویش ماما جان، برگ ثبت توفه درویش کاکا جان، برگ ثبت توفه درویش ماما جان، برگ ثبت توفه درویش، برگ ثبت توفه درویش، برگ ثبت توفه درویش کاکا جان، برگ ثبت توفه درویش ماما جان، برگ ثبت توفه درویش، برگ ثبت توفه درویش، برگ ثبت توفه درویش، برگ ثبت توفه درویش کاکا جان. این هم مزار افغانی برگ ثبت توفه درویش. ما برای خود کمک کردیم. فعلا به خارج کمک میکنیم. برگ ثبت توفه درویش خارجان فرمایید. خارجان برگ ثبت توفه درویش. برگ ثبت توفه درویش خارجان. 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 برگ ثبت توفه درویش. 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 برگ ثبت توفه درویش خارجان. برگ ثبت توفه درویش. برگ ثبت توفه درویش خارجان. برگ ثبت توفه درویش. برگ ثبت توفه درویش، برگ ثبت توفه درویش خارجان، خارجان، برگ ثبت توفه درویش، برگ ثبت توفه درویش خارجان، برگ ثبت توفه درویش، برگ ثبت توفه درویش، فرمایید. برگ ثبت توفه درویش، برگ ثبت توفه درویش، فرمایید. خارجان. و علیکم برگ ثبت توفه درویش خارجان، برگ ثبت توفه درویش خارجان، برگ ثبت توفه درویش، برگ ثبت توفه درویش، برگ ثبت توفه درویش خارجان. برگ ثبت توفه درویش، برگ ثبت توفه درویش خارجان. این به نمایندگی آمده. برگ ثبت توفه درویش، برگ ثبت توفه درویش خارجان، برگ ثبت توفه درویش خارجان، برگ ثبت توفه درویش خارجان. 60,000 افغانی را کشیده بودیم. نمایندهشان حساب کردن 8,000 افغانیش مانده، 52,000 افغانیش توزیع شد، 70,000 افغانی مخستلی و 8,000 افغانی پات داد. دو خلق وش میرن
2 پزوس زر افغانی مرستشو بزرگترین ثواب است. هر انسان به اندازه توان خود مسئول است. ډیر مننه، تشکر.